خب هرچی سیب زمینی کوچیک‌تر باشه بهتره. پوستشو خوب بشورین، بذارین داخل آب سرد و به آب نمک اضافه کنین. اگر خلال راحت داخل سیب زمینی رفت یعنی آماده است و باید بریزیم داخل آبکش. سیب زمینی که خنک شد با استفاده از گوشتکوب فشار میدیم تا له بشن. با استفاده از چاقو به سیر ضربه میزنیم که له بشه. روغن رو داخل تابه میریزیم و سیرها رو بهش اضافه میکنیم با رزماری تازه. و سیب زمینی ها رو میچینیم داخل تابه. و یه مقدار روشون نمک میپاشیم. هر دو طرفش رو سرخ میکنیم. میتونین داخل فرم درست کنیم با روغن کمتر. و در نهایت بهش پول بیبر و جعفری خشک و تازه زدم. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.